فکر کنم با ما هست دوستان دف یومی ما تو زوم نگه داشتیم و الان we are live on دو مرتبه خوش آمد میگیم به دوستان عزیز از اتز خایم درخت زندگی هر جایی که هستن. باروخ هاشم Torah brings us together Torah brings us together. ما میشله کجا هستیم آقای دکتر؟ صفحه 188 1021 اوکی 188 1021. فقط دوستانی که تو ایران ما اینو به انگلیسی میخونیم و سعی میکنم همچه ترجمه بکنیم. اوکی so 21 چی شد پس؟ پاسخمون چیه؟ برکت هشم هی تعشیر، درسته؟ بله. یسیفته صدیق یرعو ربیم 21 22 آقای شفتایش نه 21 هست right شفتای سو 21 بله شفتای. یعنی ما تو کتاب امثال سلیمان شلوم ملخ تو میشله هستیم فصل 10 پاسخ 21 میفرماید سیفته صدیق یرعو ربیم و اولیم بخسر لو یموتو. اینجا ترجمه کرده the lips of a righteous one will nourish many، یعنی لب‌هایی که آدم صدیق خیلی ها رو تغذیه میکنن و سیفته صدیق یرعو ربیم و اولیم بخسر لو but fools will die for lack of an understanding heart. ولی آدمای اویلا چی بگیم؟ فولا چجوری چیز بکنیم؟ یه کلمه فارسی قشنگ چیه واسه فول؟ فول نادان میگن. نادان بگیم. اوکی نادان شاید تمیزتر. دانا میشه نادان، برعکس دانا. اوکی. با آدمای نادون اویلیم به خسر لب به خاطر عدم توجهشون they're gonna hurt. right. حالا اینجا پروژش رو بخونیم. میفرمایند the lips of a righteous one will nourish many people eat or benefit from the prayers and the merits of the righteous. رشی میگه که خیلیا هممون صدیقین تفیلا میخونن و هممون نوریشمنت بگیریم از تفیلای صدیقین. و اینجا فوتنوت هم داریم در تلمود گمارا براخوت reveals that right خیلی گمارای جالبیه. میفرماید کل هاولام کلو نیزونین بشویل خنینا بنی. خنینا بن 2 سال صدیق یسود علام بود right. و حق و دوشبارخو میگه هشم میفرماید کل هاولام کلو نیزونین بشویل خنینا بنی. همه دنیا پرناسا میگیرن به خاطر خنینا بن 2 سال این پسر صدیق من هشم میگه و خنینا بنی و این خنینا بنی دیلو به قو خروین معرف شبات دیلو شبات یک قاب خروین خرنوب فقط ازش کافی بود از شبات تا شبات یعنی خودش این چیز هم هست فقط زوار آقادوش هم میگه ببین معمولا اینو آدم میره پیش آدم ثروتمند ازش براخا میگه من کمک کن. ولی ما چیکار میکنیم؟ ما میگیم که شبات is the source of all the برخوت. شبات خودش آسوره که آدم کار بکنه. روزی که آسوره که کار بکنه تمام هفته رو برخا میکنه. همینطور هم آدم جدا خیلی از این صدیقه نمیرس رو برخا بگیره خودشون آسو پاسن. من خونه رب خیم کنیفسکی باور کنین I'm telling you من چند دفعه رفته بودم اونجا I'm telling you نمیخوام اینا یه مید تو لس آنجلس خونه زندگیش بهتر از اما you have to see اصلا میرفتیم اونجا اصلا اینا ولی دیسه خنینا بنی خنینا خودش چی نداره داره چی میگه به خنینا بنی دایلو به قو خروین اینجور اشخاص هم که تفیلا بخونن. کاروب چیه؟ جنرال میگه کاروب فرمان شبات تو داده شبات نه He's satisfied with the measure of کاروب خرنوبه خرنوب that's it. یعنی خودش هیچی نمیخور خودش یه هفته فقط یه مقدار یک قاب چقدر نمیخور
رو و عقب اینا مثلا 4 اینا شاید نمیدونم چند گرم میشد، نیم کیلو هم فکر میکنم میشد. یعنی خنینا خودش بسند میکنه به این، ولی واسه تمام دنیا داره نوریشمنت میگیره از این خنینا. داره میگه کل اولام کلو نیزونین بشویل خنینا بنی خنینا بنی دایلا بقر right. The whole world receives sustenance because of Chanina beni and Chanina my son, and Chanina my son is satisfied with the measure of carob from one eve of Shabbat to the next eve of Shabbat. Reb Chanina ben Dosa's merit was so great that his whole generation was sustained because of him, and yet he himself subsisted on the most meager diet. Beautiful. پس مرمند شد سیفته صدیق یرعو ربیم. سیفته صدیق یرعو ربیم یعنی چی؟ رشی میفرماید که یعنی اون تفیله های یک آدم صدیقه که تمام جنریشن هم از خیلی بن دوسا نون میده. The words of the righteous who teach others to properly follow the path of life bring them great benefit, right? You know, it's what we can also, but fools will die for lack of understanding heart. Fools who do not listen to the words of the righteous. آدمای نادونی که حرف آدمای صدیق گوش نمیکنن will perish as a result of the lack of understanding of these words. They will die lacking understanding, or they will die as a result of a lack of understanding. The righteous benefit do not only, right? چی شد؟ یعنی آدمای صدیق benefit میدن، فایده میدن، نه فقط to themselves, but others as well. Like a shepherd who grazes his sheep. مثل چوپانی که چیکار میکنه؟ چوپانی که گلش را اینا هم خودش رو سستنس کنه هم گلش. یعنی آدم نادان که گوش نمیدن میگه پریش میشه. Right. The fools, however, not only fail to benefit others, but they will bring the ultimate harm, death upon themselves because of their lack of understanding. Right? یعنی فقط خودشون نیستن که ازشون چیز میشن. فقط الان صحبتشو میکردیم این there's Baruch Hashem a new Israeli government و این چیز ایتامار بن گویر امروز رفته تو صحنه به تعمیر داشت که آسوره همش آسوره که بره و هشم یعظم همش he doesn't listen. راو راشی واسهش یه نامه داد بهش گفته ببین تا حالا MK بودی کیپا هم سرشه آدم مذهبیه چه رفته؟ میگه میخواد بگه که مال ماست مالکیت. یعنی پارود از دمس گذاشتن دولت شروع میکنن شروع آره هشم میشمر الان شیر عملات خوندیم ولی بهش میگه که ببین اگه تاله کاری میکردی ولی تو الان مینیستر شدی و تو اسرائیل دولت اسرائیل باید حرف ربانوت رو گوش بکنه و ربانوت همه مخالفن. anyway انشالله آقادش برو همه رو به راه راست مذهبی توشونه جناب الان دفعه گروه هست yes ولی خب سپیکر اف کنیسه متاسفانه میدونین بگذاریم خوبی ها رو بگیم. بریم سر پاسخ بعدی 22. بیرکت هشم هی تعشیر برخای آقادش برو آدم رو ثروتمند میکنه ولو یوسیف اتس ایما یعنی هشم براخاره میده و ناراحتی هم باش نمیده غم باش نمیده. لطفاً میوت بفرمایید یکی اینا برکت هشمی تعشیر ولو یوسیف اتسویما. It is the blessing of Hashem that enriches and one need not add toil with it. حقدش برو خوب آدم پرنازش میده به راحتی لازم نیست که عرق بریزه. برکت هشم می تعشیر ایش فکر نکنه که آدم
کخی و عطسم یادی فکر کنم که it's his genius or whatever. Right. برکت هشم هی تعشیر. برخای هشمه. God blesses a person. When God وقتی حقیقتش برخوی کسی برخوا میکنه he needs not toil to become rich. For God's blessing will suffice. When a person becomes rich, he should not attribute his success to his own efforts. بزرگترین چالنج. منم right. باید بدونه که چیه وقتی ثروتمند شده، باید بدونه که این فکر نکنه که حرکت. واسه همینم بارها گفتیم وقتی میخوایم لهش بخونیم پا رو با هم دیگه جفت میکنیم، تفیلا میخونیم درگاه هشم، که فکر نکنیم که راه رفتن و افرت ماست. But he should realize that it is God who gave him the ability and the ideas, right, that were the cause of his success. Right. When a person is آدم فکر میکنه داشت دوش میگرفت یه دفعه یه فکر بکر اومد تو کلش. کی این فکر رو گذاشت تو کلت؟ Right. When a person is warned. از پاسخ داره میگه جناب رابط. دراماتوری میگه. نه. تو را میگه وزخت داشتم ملکه خاک یورگ. Right. هر روز این پاسخ رو هر روز تفیدم بخونیم. پاسخ میگه اصلا اینا. این پاسخی که اینجا به شیفر میکنه میدونیم ما بعد از تفیلا 10 ذخیرات داریم. 10 چیز هست که باید هر روز بعد از تفیلا بعد از روشا بیخ بخونیم. یکیش چیه؟ همین پاسخ هست. رایت که چی؟ امیدسوت و زخرت تشم الوکخا. خداوند به یاد داشت جهور هنوتن لخا کوخ رسود خواهی. خداونده که به تو اون قدرت رو میده که تو موفق بشی. آیدیا رو کی بهت داده؟ فکر میکنه داشتم دوش میگرفتم یه دفعه من همیشه have a brainstorm. وقتی من دوش میگیرم me the great, right? It's like Trump. I don't know what Trump would say, right? So it's not. حقیقتش برو خود داره جو فکر نکن. When a person is warned not to let his prosperity mislead him into forgetting Hashem and thinking kochi ve'otzem yadi asal etachayil hazi. This is the biggest danger. که آدم فکر میکنه که چی؟ My strength and the might of my hand made me all this wealth. بزرگترین اشتباهه که I'm a self-made man. بزرگترین اشتباه است. Right? کوخی و عطسم یادی اصلا تخیل هزه. فکر کنی که استعداد خودش قدرت خودش بوده. He should recognize that برکت Hashem, the blessing and success that came from Hashem, he ta'ashir. That is what enriches. As the verse continues, right? That it was he who gave your strength to make wealth. این عقدش برای خوبه. بزرگترین challenge for a person. Even Ezra renders when Hashem blesses someone with wealth, Hashem will not include any sorrow with the blessing. Even Ezra میگه اگه میخوای بدونی که جداً ثروتی که داری چیز بوده it's God given راحت میاد. میگه که چی؟ نمیفهم چطوری. آره بدون ناراحتی میاد. The word etzev implies two things. تیرخا زحمت and also دعاگا anxiety, worry. The two meanings are essentially one. For usually when a person has to work hard to attain wealth, he is in a constant state of worry. نگرانی میگه چیز بطیخ و هشم کسی که بیتاخون حقیقی و عقادش برگو داره خسه صوبن. یا به قول خیدا میگه که چی؟ میگه که دعاگا is worries, right? به عبری نگرانی، تشویش میگن دعاگا. خیدا میفهمه دعاگا 4 حرفه دالت الف گیمل هی. همش حرفای اول الفبته.
ولی one letter is missing which is bet بیتاخون. کی دعاگا داره؟ کی وری داره؟ کسی که بیتاخون نداره. who worries کی نگرانی داره؟ کسی که بیتاخون برشون نداره. گاون میویلنا برشید بیتاخون راتسون اهوا شتیقا یرا و تورا. بیتاخون کسی که بیتاخون داشته بشه برقدش برو خود چیز نداره. doesn't worry. دعاگا نداره. As the Mishnah states تو مسخه داوود میفرماید مربه نخاسین مربه دعاگا. The more possessions the more worry. بیشتر از آدم چقدر ثروتش بیشتر باشه کسی که بیتاخون نداره وریش بیشتر میشه. However, right. However, when Hashem blesses an individual, this blessing will make him wealthy. Yet, right, he will be spared the labor and worry, usually associated with attaining wealth. He will have no toil or worry resulting from it, for he will sit tranquilly in his house, and Hashem will send him success in all his undertakings. Wow! لذتشم سون آقای دکتر دیگه that's it. کار بذارین کنار. بشین بعدی تورا بگو. اون موقع است که برخواد واقعا اومده از آسمون. انشالله لذت هشم. موریس هفته دیگه من در میرم بالتیمور بیام اونجا ایست کوست. You know something? From your mouth to Hashem's ears. How long are you staying there for? من میرم اونجا ما یشیوامون چیز داره Monday they have banquet چیز دارن دینر دارن. I'm gonna go به ذات شم I hope with my wife از جمعه میریم تا سه‌شنبه. ولی ولی بعد شبات هم gonna be تو کنیسه ایرانیای اونجا. Come, you don't have to stay till Monday. You could, شبات. Anyway, بعزت شما, I hope so. Yes. We'd love to see you. If it works for you, this same blessing applies to spiritual wealth. پس تا حالا حرف از چی میزدیم؟ مالی بود. مایدی دلار پول. ولی میفرمایند که گاون مای گاون میگه که this same blessing applies to spiritual wealth. یعنی ثروت روحانی هم هست. When Hashem blesses a person in Torah, he ta'ashir. It enriches, for he will not forget what he has learned, and he will be rich in the Torah knowledge. یعنی میدونیم وقتی آدم تفیلا میگن رب خیم شولویتس میرفته جلو کتل عراوی گریه میکرده میگه خدایا نوشته حتی ملمد تورا لعما اسرائیل من این گماره رو نمیفهمم کمکم کن. گاون میگه که this is spiritual wealth که آدم تورایی که میخونه یادش بمونه. right? Rabbi says میگه که وقتی میگیم که برکتشم تحشیر ایش we are not just talking about money, we're talking about the Torah. که میگه که چی when Hashem blesses a person in Torah he ta'ashir, it enriches for he will not forget what he has learned and he will be rich in Torah knowledge. In addition, he will not need etzev, toil in his learning. right? و اونم یعنی مثل learningش هم مثل پول ناراحتی نداره. For it will come to him naturally like a spring of flowing water. Beautiful. یعنی understandingش هم natural میاد زود میفهم. Right. پس هم we are talking about به اصطلاح موریس هم جابجا شد ها. رفتی تو آفیس. I just came back to the office. Very good. So this verse gives us an insight into the righteous individual's perspective on wealth. He is neither anxious. یعنی ببینید یه آدم که چیزی رو به نیونه میگه که یک آدمی که بنتورا هست
به این طریق به ثروت نگاه میکنه. Listen to this. This verse gives us an insight into the righteous individual's perspective on wealth. He is neither anxious, right, to amass great riches, nor upset about financial losses, for he realizes that both are controlled by heavenly decree. وقتی میگیره نه وقتی دست میده. از جانب حقوقش بروخوه. Right. Worrying is a superfluous in either case. ببین جدن آدمی که امونا داره بلا نسبت نگرانی anxiety حماقته. هماش ربنی یونا میگه worrying is superfluous in either case, for if wealth is ordained for an individual, he will receive it without worrying about it and constantly thinking about it. And if poverty is خدا نکرده his lot, no amount of scheming will save him from it. The righteous are therefore right content with whatever Hashem gives them, and they are happy with their lot, right? For they realize that it is Hashem's blessing that brings wealth, and worrying will add nothing to it. worrying هیچ دردی یا دوا نمیکنه. اگه میکرد worry worrying فقط چیز علامت lack of بیتاخونه. دعاگا دالد الف گیمل bet is missing. دالد الف گیمل هی دعاگا خدا میگه چه حرف is missing؟ bet بیتاخونه. کسی که بیتاخون نداره is worrisome، مثل خوره میفته تو وجودش، باید بره. حالا اگه تورا doesn't do it باید بره تراپی. right? A righteous person enjoys the biggest imaginable blessing. He's satisfied even with the little he has. So ربی خانم بن دوسم که همه دنیا را چیز میکرد، خودش قبش خرنوب یه رای میرم شاید نیم کیلو خرنوب تمام هفته. Such a person is called a rich man, right? He who is happy with his lot. میگه who is rich اینو چیزه ماله رابطه. right. میگه who is rich, who is happy with all his lot. Aaron Cutler واو. میدونی ما ایرانی‌ها ارون کاتلر هم باید ازش متشکر باشیم. ارون کاتلر کسی بود که راولوی فرستاد ایران. ارون کاتلر روشیشیوای لیکوود بود، ولی این بود که ارون کاتلر فرستاد راولوی فرستاد ایران با راف هرسوگ و اینا، و بعد راولوی نامه داد بهش گفت ببین من فرستادش ایران که بره چیز بکنه، که بره به روسیه غذا بفرسته، غذای کاشر بفرسته واسه اسرائیل روسیه. بعد من نامه رو دارم، راولوی واسش نامه داد سال شین گیمل تاف شین گیمل میشه دقیقاً میشه 80 سال پیش راولوی من نامه‌شو دارم، یه نامه خودش تایپ کرده بوده میفرسته واسه براون کاتلر، میگه ببین الان بعد از هولوکاست، ببین تو هولوکاست همه رو از دست، میگه تو ایران این سال ایرانی خیلی امونا دارن، واسه من پول بفرست من اینجا مدرسه باز کنم. اینم قبول میکنم، مدرسه اوتسراتورا را This is براون کاتلر. ببینیم حالا اینجا امروز میشله چه هدیه واسه همون داره. براون کاتلر explains that when Hashem blesses the righteous such as our forefathers with wealth, right? Our forefathers were wealthy. Abraham, Yitzchak, Yaakov. With wealth, right? It is a blessing of genuine goodness. It does not bring any sadness with it, for it does not diminish the person's reward in the world to come. یعنی اون آدم صدیقی که هشم بهش ثروت میده فکر نکن که از علما باش کم میکنه، نه. On the contrary, the wealth of the righteous increases their eternal reward, for it serves
as a means of sanctifying Hashem's name by proving that he rewards those who fulfill. Please mute بفرمایین. mute رد میفرماید وقتی که اینجا چیکار میکنه، وقتی آدم صدیق رد چیکار میکنه که بهش wealth میده، مثل our fathers right. اینو بهش داده واسه چی؟ که استفاده کنه واسه قدوس هشم right. A means of sanctifying Hashem's name by proving that he rewards those who fulfill his commandments. If this were not so, it would be impossible to measure the agony of the righteous who would be given wealth in this world. میگه برام کاتر میگه اگه آدم ثروتمند میگه خب هشم من wealth داده، علما بابا اینجا من داده، همش چیه؟ ناراحت خواهد بود. واسه این میگه نه، اگه فکر میکنین علما زده علما بابا بس گرفته right. فکر میکنه دفعه این مشهور میگن این دفعه کاتسکره داشته توی راه پیاده میرفته با لباسا و کفش پاره پورش و اینا، یه کالسکه نگه میداره، کالسکه اشرافی مثلا فرض کنیم یه ماشین پورش نهایدست، بهش میگه مناخی مندل بیا والا میاد سوار ماشین مرکب نمیدونم طلاییش میشه و فلان، میگه تو من یادته؟ میگه تو من ما با هم دیگه هم کلاسی بودیم تو مدرسه، ببین تو کجا رفتی من کجا رفتم، یاده داره میری من دارم با رایت. میگه بعدش میگه که کاس کرده بهش میگه گفت ببین تو علما با تو اوردی گرفتی. میگه منظورت چیه؟ میگه ببین این تو علما تو گرفتی، من علما با اونجا هست. از من جارت ندارم رایت. اینجا هم همینه، داره میگه که اگه مثلا آدمای صدیق یک لحظه چیز میکنن که اون ثروتی که دارن یعنی داره از علماشون میگیره، ده بود بین اگونی. واسه این داره میگه که چی؟ میگه شنو عملخ میگه برکتش می تأشیر ایش تأشیر ولو یوسیف اتس ایما، چون وقتی آدم صدیق میدونه که ثروتی که داره برای هشم هست، هیچ وقت باش از ناراحت نیست، فکر نمیکنی که هشم علما باشه اینجا بهش داده، علما باشه is intact beautiful right. If this were not so, it would be impossible to measure the agony of the righteous who would be given wealth in this world at the expense of spiritual wealth in the world to come. پس بنابراین طبق ارون کاتلر دست با پاسخ داره نمیگه وقتی آدم بدونه که برکت هشمی تأشیر یعنی برخای هشم ثروتمندش کرده، یعنی علماشو بهش نداده right. نه علما باش is intact. این ثروتی که گرفته هشم داره علما زم داره بهش میده، لو یوسیف اتسبیمو باش هیچ ناراحتی نداره. He doesn't feel bad که مبادا دارم علما بابا اینجا میخورم. رد میدراش relates تعریف میکنه میدراش که ربی شمون بن شاتخ once bought is a famous gemara. دفعه ربی شمون بن شاتخ یک الاغی درازگوشی میخره، میفرسته ازش بخرن. میدراش کنه دوباریم ربا رب بخرن. relates that Shimon ben Shatach once bought a donkey from an Arab. کسی میفرسته برای از یه عرب یه چیز میخره، یه الاغ میخره. His students found a jewel hanging on the donkey's neck. اینا میبینن که یه خرمهره خیلی قیمتی دور گردن این الاغ است که خریدن. And told the Rebbe. بهش گفتن او برکت هشمی تأشیر ببین ببین تو گفتی من از الاغ خریدیم ثروتمندم شدی، برکت هشمی تأشیر ایش برای هشم تو رو ثروتمند کرده. براش پاسخ گفتم right. But Shimon ben Shatach answered گفت نه it is the donkey that I bought. I did not buy the jewel. گفت نه بریم پس بدیم. گفت من الاغ خریدم، من این خرمهره رو من نخریدم، بریم پس بدیم. I did not buy the jewel even though halachically he was not obligated to return the jewel. میتونست you could keep it. این اشتباه فروشنده بوده. Shimon ben Shatach wished
to sanctify Hashem's name. میخواست چیکار؟ میخواست اسم هشم رو میخواست تقدیس بکنه. When he returned the jewel to the Arab، وقتی این خرمایه را رفتن به این عرب پس دادن، the Arab cried out، عربه چیکار کرد؟ بلند گفت Blessed is Hashem the God of شمون بن شاتخ. گفت متبارک باشه خداوند خدای شمون بن شاتخ. This is قیدوش هشم. This is قیدوش هشم. بریم پایین. The students applied the verse literally. اینو گفتن نه، گفتن برکت هشم تأشیر ایش، اینو این پاسخا بهش گفتن. گفتن برکت هشم برخات کرده. Right, that Hashem had blessed the Rebbe with wealth. Whereas Shimon ben Shatach, right, introduced a new meaning to the verse in his eyes, bringing about a blessing of God's name in this world, Hitashir. Right, that is real wealth. متوجه هستین؟ میگه اون که اینو بهش گفتن ربی بیکت هاشم تحشیر ایش، ببینید ما رفتیم وسط اولاق خریدیم، خرماره هم باش اومد. گفت نه، اون ثروتی که هشم واسه من فرض می‌کنید چیه؟ این قیدوش هشم هست. ببینید پسش بدین. وقتی عربه میگه که blessed، میگه بریخ رحمانا مارید شیمون بن شاتخ. عربه اینجوری میگه خداوند من بلسینگ میکنم خدای شیمون بن شاتخ. ببین به این قیدوش هشم که اینو به من پس داد. You didn't have to do that. اشتباه کرده تموم شده رفت. ولی this is برکت هشمی تحشیریش، یعنی اون ولف حقیقی این قیدوش هشمه. واو، beautiful verse. یکی دیگه هم بخونیم یا یکی پاسخ دیگه هم بخونیم. پاسخ کف کمل کیسخوق لخسیل اسوت زیما و خخما لئیش تبونا. اماش این کلمات شروع خب باید مزه کرد. کیسخوق لخسیل اسوت زیما و خخما لئیش تبونا. حالا اینجا ترجمه کردن it is like sport to a fool to carry out an evil design, just as it is easy to engage in sport, it is easy for the wicked to carry out their sinful plans. מצודות. تو مرتبه میگه کیسخوق یعنی تفریح، sport, right. کیسخوق لخسیل اسود زیما. آدم اینه he has right, he has fun doing it. Right, he's fun, it's like a sport. کیسخوق لخسیل اسود زیما. Obviously. سه طرف میرن تمام دنبال شهوت رانیاشون فلان اینا. They have fun. Right. و خخما لئیش تبونا. And so is wisdom to a man of understanding. Similarly, wisdom is like a sport to a man of understanding. He finds it easy to act upon its teachings. یعنی رشی میگه همون جوری که میدونین یه آدم نادون از شهوتش لذت میبره، یه آدم عاقل یه دورتورا میشنوه رایت میرقصه. میگن یه دفعه چیز بوده، یه روز برفی توی اورشلیم، همه راه بسته بوده، یه نفر از دور میبینه که یکی داره تو برفا داره میرقصه. همش true story. نزدیک میشه میبینه رافشخه. میگه ببین من یه سوالی داشتم I couldn't understand تو گمارا whatever it was. نمیدونم تو به نبرق بودم، گفتم به من گفتن چی برف اومده توی اورشلیم، می‌خواستم بیام پیش بریسک راب گان دورا بود. گفتم امروز هیچ کی نمیشه میتونم اینا. تاکسی گرفتم از بنبرک اومدم، رفتم اونجا، هیچ کی پیشش نبود، قشنگ واسه من حل کرد. اگه جلوی بریسک راب بلند میشدم میرقصیدم من دیوونه شدم. میگه اومدم تو خیابون حالا دارم میرقصم. That's what it says. میگه ببین میگه ببین طبق رشی کیسخوق لخسیل اسود زیما، همونطوری که آدم که دنبال زیما و شهوتش میره کیف میکنه،
و خخمه لایش تبونه. همون لذت ها آدم عاقلی تلمید خام از چی؟ یه ورطورا از خخمه، یه خخمه جدید یاد گرفته، ignites him because he wants to get up and dance. That's Rashi. Vilna Gaon explains that سخوق، میگه سخوق موضوعش چیز نیست، میگه مثل سپورت نیست، میگه سخوق literally is laughter. Comes upon a person suddenly. One sees something amusing and bursts out laughing. So too zima, which can also mean depravity, comes upon the wicked person with the suddenness. Though initially he had intended only to banter with a woman, suddenly he feels driven to sin. این اول مثلا فرض کنید لاس میزنه فلان و اینا، بعد جواب چیز میشه. That's what, you know, دو مرتبه. Though initially he had intended only to banter with a woman, suddenly he feels driven, right? اصلا از کنترلش خارج میشه. To sin. So many این چیزایی که میدینه celebrities اینا ماماش چیزی اینا. Similarly, an original Torah thought لحظی گان میگه که اینجا هم or wise idea, right, so similar and original Torah thought or wise idea comes suddenly to the learned. یعنی اونم چی میاد؟ یعنی it's a gift from چیز میاد یه دفعه میاد. Man is a creature of habit. His regular conduct, whether good or evil, becomes second nature to him. عادت. So great is the cumulative effect of his past deeds that ultimately his present decisions, right, to do good or bad become almost instinctive, like laughter, which is spontaneous. Thus, یعنی هم واسه از هر دو طرفش میشه. Thus, sinful actions are spontaneous to the fool, right? یه آدم fool، آدم نادان، right? چیکار میکنه؟ spontaneous خطا میکنه. And wise deeds, on the other hand, are spontaneous to a man of understanding. Wow. Clearly, میریم پایین. Then each person must be careful to habituate himself in doing God's will. اگه عادت میدونین انقدر مهمه، آدم عاقل باید این عادتهای خوبی به خودش چیز بکنه، رو خودش پروگرام بکنه. عادتهای خوب عادت کنه هر صبح بلند میشه نمیدونم بهانه با طلوع آفتاب تا فیلم بخونه، توران بخونه، سپورتس اتسترا، باید چیکار کنه؟ چیزای خوب، عادتهای خوب. Right? So this was the level of divine service achieved by the righteous as exemplified by King David, who stated داوید ملک چی میگه؟ میگه خداوند خیشفتی درخای باشی و رگلای ال دوتخ. یعنی چی؟ I considered my ways and returned my feet to your testimonies. یعنی چی؟ He said, Master of the universe. داوید ملک اینجور میگه خداوندا، میگه که چی؟ Every day I considered my ways. هر روز گفتم خب امروز چیکار بکنم؟ And said I would go to such and such a place. Right? میرم اونجا برنامه میریزم. Right? Such and such a house. And to such and such as. However, my feet, میگه ولی پاهای من به جای اینکه منو ببره این آفیس اونجا، منو ببره کجا میبرد؟ بیت میدراش. Good habit، یعنی عادت کرده. پروگرام شده. My feet would lead me to the houses of prayer and study. Vayikra Rabbah. So ingrained was Torah in David's soul that his feet,
rebelled against taking him to any destination other than that of Torah. مثلا میخواد بره این و بره اون و میگه نه من امروز مثلا جان بره آقای دکتر اونم عمل من تورا office manager. That's good one. Right, this is in ادیان جدن it's so important. یعنی میبینید کیوتی تیم it's so important. در وقتهای معین که مولا درزش نره. This is the time I'm learning Torah. Right? So this is what the pasuk is telling us, right? که میگه که چی اینا میفرماید کس همونطوری که کس خوق لخسیل اسود زیما، همونطوری که برای یک آدم میبینین نادون عادت کرده خودش رو چیز طبق این پوشت که داریم میگیم که کارای بد بکنه، آدم خخام و خخمال اشتبونه، یعنی آدم عاقل چیکار کرده؟ خودش عادتهای خوب داد مثل داوید ملک که ناخودآگاه is drawn to what? to bet midrash. اوکی همین اجازه بدین اینجا چیز بکنیم استاپ بکنیم. اوکی شالوم باشید.